बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तानी अजीज। امیدوارم که جور و صحتمند باشین، در هر جای باشین خوشحال باشین. امروز ما در فیلد آمده اینجا بسیار زیاد درختای گندم است، اما در کشم سیل میتنین زیاد درخت گندم اینجا است. باز دو طرف سایچی ریور است. ما میتره کنزومم کدوم نمیفهمم که صحیح معلوم میشه نمیشه. باز امروز اینجا آمده از اینجا موری اینجا نزدیک درختای چیری هم است. باز یک ریزه ویدیو کدوم گفتم که شما شیر کنم، انشالله که خوشم باید. تشکر. چیکار کردی؟ فوتبال بازی کردی؟ خب مزه داد یا نه؟ اوکی. کی وین کرد؟ Okay, but I was not but you take away one punch. آها. بس کی وین کرد؟ بابا یا عباس یا تو؟ بابا cherry pickle wants the mojo. اوکی. No. Cherries. Let's go. You like cherry? Look how this looks. Ooh. Sweeter? Sweeter? A little bit. Little bit good. Mommy, John, you have to jump already. امروز میخوایم چیکن مسالا رسیپی را که شما شیر کنم که رسیپیشی بسیار زیاد آسان اور زیاد خوشمزه هم باید. شما هم ترای کنین، انشالله که خوشم باید. تشکر.
دوستان عزیز، اینجا چیکن مسالا هم تیار شده که خب خوش رنگ و خوش مزه آمده. شما هم حتما ترای کنین، انشالله که خوش مایه. دیگه اگر ویدیوی ما خوش آمده حتما یک لایک سابسکرایب کنین. دیگه تا ویدیوی بعدی، خدا حافظ.